به یاد داشته باشید که هر قدمی که در معماری برمیدارید تأثیر بسیار بزرگی بر زندگی و امنیت افراد خواهد داشت. یک پزشک وقتی وارد یک عمل جراحی میشه زندگی یک انسان در دستان اوست، ولی وقتی یک معمار شروع به پیریزی یک ساختمون میکنه زندگی و امنیت آینده تمام ساکنین اون ساختمون در دستان اوست. پس حتما قدم هاتون رو دقیق و محکم بردارید تا بتونید امنیت و آرامش و زیبایی و شکوه را به همه افراد جامعه هدیه بدیم. سلام، من الهام کیانی هستم و با آموزش دیگری از سری آموزش های روید با شما همراهم. اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین الان سابسکرایب کن و دکمه نوتیفیکیشن رو بزن. در این جلسه میریم با همدیگه ستونگذاری طبقات و تیرریزی رو داشته باشیم. تا آخر این ویدیو حتما تماشا کن به خاطر اینکه نکات مهمی رو قراره بهتون بگم. اوکی، let's jump into Revit. دوستان، من همون فایلی که با هم دیگه isolated foundation رو کار کردیم باز کردم. اوکی، میخوایم بریم تیرریزی انجام بدیم. برای تیرریزی میریم به فرست فلور. رو گراند فلور که ما تیرریزی نداریم. روی فرست فلور میخوایم تیرریزی کنیم. باید چیکار کنیم؟ بریم به استراکچر و بیم رو انتخاب کنیم. از اینجا وارد ادیت تایپ میشیم، لود رو میزنیم. بذار اینو برگردم عقب. ببینید وقتی که وارد انگلیش میشید شما از استراکچر فریمینگ باید بیم مورد نظرتون رو انتخاب کنید. از کانکریت یا پریکست کانکریت یه دونه بیم انتخاب میکنید. مثلا این بیم رو انتخاب میکنید و اوپن میکنید. همونطور که دارید میبینید اینجا تایپ های مختلف از این فامیلی رو برای ما آورده که ما میتونیم چه دونه دونه با کنترل انتخاب کنیم و با اوکی لود کنیم داخل پروژه، یا میتونیم با شیفت اولی رو انتخاب کنیم، شیفت رو نگه داریم، بیایم روی آخری انتخابش کنیم، اوکی کنیم و همه تایپ هاش رو وارد پروژه کنیم، و یا اینکه الان مثل من فقط همون یه دونه که احتیاج دارم رو وارد پروژه میکنم و اوکی میکنم. از اینجا اوکی و وارد پروژه‌مون شد. وارد ادیت تایپش میشم. بچه اندازش مناسبه دیگه، احتیاج به تغییر نداره. اوکی میکنم، آن گریدز رو میزنم، همه گریدز ها رو انتخاب میکنم و فینیش. به همین راحتی تیریزی رو انجام دادیم. ببینید خب دوباره برمیگردیم به فرست فلور. حالا اینجا باید تیرهای فرعی رو بریزیم دیگه، درسته؟ وارد تب استراکچر میشیم و وارد بیم میشیم. اینجا کار متفاوتی که باید انجام بدیم اینه که قبل از اینکه بریم داخل بیم و بیم مورد نظرمون رو پیدا کنیم و بریم داخل بیم سیستم، میایم از اینسرت لود فامیلی و از همون فایل structural framing از کانکریت یا پریکست کانکریت یه دونه بیم انتخاب میکنیم، هر کدوم که خواستیم. اوپن میکنیم و یه دونه از همین تایپ هاشو وارد میکنیم. مثلا یه تایپ دیگه بیایم وارد کنیم که از لود فامیلی هم یه بار از ادیت تایپ هم استفاده کنیم. اینو وارد میکنیم، اوکی میکنیم. این دقیقاً میره میشینه توی بیم ها. میریم به تر آرکیتکچر، استراکچر، بیم رو میزنیم. اونی که لود کردیم چند بود؟ 300 در 300 بود، درسته؟ میریم ادیت تایپ رو میزنیم، دوپلیکیت میگیریم و میگیم ما میخوایم بشه 200 در حدوداً میتونیم بگیم 70 میلیمتر که از بیم اصلیمون کوچیک‌تر باشه و اینجا هم باید تغییرش بدیم. 0.2 اینم که میشه 700. اپلای و اوکی. اکزیت رو میزنیم، میریم به تب استراکچر. در همین فرست فلور هستیم.
در تب استراکچر روی بیم سیستم کلیک میکنیم. بیم سیستم دو حالت داره، یکی اتوماتیکه، یکی هم اسکچه که اینا هر کدومشون توضیحات جدا داره. اسکچ رو بعداً براتون توضیح میدم. بریم روی اتوماتیک. روی اتوماتیک میزنیم و در این قسمت که نوشته بیم تایپ، بیم مورد نظری که همین الان لودش کردیم و دوپلیکیت گرفتیم و وارد میکنیم. یعنی خودش اینجا حضور داره. یه قسمتی هم داریم لی اوت رول. در این قسمت 4 حالت داره. یک کلیر اسپیسینگه که میاد بیشترین تعداد بیم رو برای ما میریزه. میبینید؟ یه دونه ماکسیموم اسپیسینگه، یعنی کمترین تعداد بیم رو بهمون میده. یه دونه فیکس نامبره که ما خودمون میتونیم بهش نامبر بدیم، بگیم که مثلا 2 تا بریز، 3 تا بریز. و یکم فیکس دیستنسه که میتونیم بهش دیستنس بدیم، بعد بگیم که چیکار کنه، برامون بیم ریزی کنه. بهترین حالتش اینه که بریم رو فیکس نامبر و بهش تعداد بدیم. من 2 تا میدم که خیلی هم پروژه‌مون سنگین نشه. خب حالا شروع میکنیم به تیر ریزی کردن. تیر ریزی چجوریه؟ فقط کافیه بریم روی تیری که میخوایم به موازات اون تیر ریزی انجام بشه. به همین راحتی روی تیرها با این استراکچری که دارم جلو میرم تیرگذاری انجام میشه. میبینید؟ به صورت یکی در میون برای حفظ یک پارچگی. ببینید این دفعه بعد از اینجا باشه، این دفعه از این طرف و اینجا، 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 اینجا و اینجا. فرض میکنیم که دستگاه پلمون باشه. اسکیپ رو میزنیم، وارد محیط 3D میشیم. میبینیم که به چه قشنگی بیم سیستم اونم کامل انجام شد و هیچ مورد خاصی نداره. جای باکس پلم خالیه. اینم که تیرهای فرعیه، اینم تیرهای اصلیه. فقط اگر دهانه هر کدوم از اینها بیشتر از 5.5-6 متر بود، شما باید با یه دونه از این تیرهای اصلی اونو به 2 قسمت تقسیم کنید و بعد بیم سیستم بریزید. اوکی، بریم برای بقیه طبقات همین کار رو انجام بدیم. بریم اینجا یه لول روف اضافه کنیم که بتونم موضوعات بیشتری رو اینجا توضیح بدم. اگه یادتون باشه LL رو میزنیم، پیک رو میزنیم، آفست رو میزنیم و یه دونه میریم طبقه بالا. بعد اسکیپ میکنیم، Match Properties MA روی این میزنیم و روی این. خب اسمش چی میذاریم؟ اسمش رو میذاریم روف مثلا. rename 0.4 خط فاصله روف. اوکی اینطوری بهتر شد. بریم رو فرست فلور. بچه ها اینجا ما باید یه سری ستون بذاریم، درسته؟ ستون های طبقه که برسه به طبقه دوم. میریم دوباره کالمز مورد نظرمون که اینجا آماده. گریدز رو میزنیم، همه گریدز ها رو انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. سیف پروژه میزنیم. میریم در حالت 3D ببینیم ستون های این طبقه رو گذاشتیم. حالا کار جالبی که میخوایم بکنیم از اینجا شروع میشه. میریم روی یکی از نماها. اگر بیاین از چپ به راست انتخاب کنین، فقط آبجکت هایی که تمامش توی سلکشن های ما حضور دارن انتخاب میشه. ولی اگر بیایم از راست به چپ انتخاب کنیم، مثل که دقیقاً هر آبجکتی که اپسیلونی از اون توی سلکشن باکس ما باشه انتخاب میشه. میبینین؟ و ما این مشکل رو داریم. پس میایم از چپ به راست ستون‌ها روی طبقه اول و بیم سیستم رو انتخاب میکنیم
میایم بالا قسمت کلیپ بورد، این علامت 2 تا صفحه رو هم علامت کپی کلیپ بورده، میزنیم، پیست رو میزنیم، الاین تو سلکت لول رو میزنیم و برای لول دوم کنترل رو نگه میداریم، لول سوم و برای روف هم اوکی میکنیم. اوکی، بریم تو 3D تا ببینیم چیکار کردیم. میبینید کامل تیرریزی انجام شد، ستون گذاری ها انجام شد، جای باکس پله خالیه و بریم توی یکی از این نماها. ببینید ستون گذاری تا روف انجام شد. حالا برای اینکه ما یه بیم سیستم هم داشته باشیم، این بیم سیستم انتخاب میکنیم، کپی میکنیم، پیست میکنیم، میزنیم align to selected level و روف رو میزنیم و اوکی. و الان برای روف هم ما تیرگذاری رو انجام دادیم و کار دیگه ای نداریم. خب دوستان، در پایان این جلسه یه سری اصطلاحات رو در رویت بهتون میگم که بهتره باهاش آشنا باشید. در قسمت پراپرتی ستونها رو با اسم کالم، تیرهای اصلی رو با اسم گردر و تیرهای فرعی رو با اسم جوست نامگذاری شده و شما بهتره که اینها رو در ذهنتون داشته باشید. برای بعضی از دوستان این سوال پیش اومده که چرا من از اول آموزش توپوگرافی رو نذاشتم. باید خدمتتون عرض کنم که اتفاق خارق العاده‌ای که در رویت 2024 افتاده اینه که ما دیگه توپو سرفیس در 2024 نداریم و با توپو سالید قرار کار کنیم و برای ترسیم توپو سالید نیاز داریم به یه سری اطلاعات که قبلش باید حتما آموزش ببینیم. پس یه مقدار صبور باشید، من حتما آموزش های لازم رو میدم و یک ویدیو کامل برای ترسیم توپو سالید براتون ضبط خواهم کرد. بچه‌ها اگر از این آموزش بهره بردید لطفاً لایک کنید، برای دوست مهندستون شیر کنید و اگر سوالی در طول آموزش پیش اومد حتما برای من کامنت کنید که پاسخگو هستم. و همچنین به زودی براتون یک آموزش در مورد اسکچ بیم سیستم خواهم گذاشت و موارد مربوط به اون رو حتما ذکر میکنم توش. دوستتون دارم، خدا نگهدار.